درود بیکران بر شما. میخوایم با هم یک مدار کاربردی رو بررسی کنیم. اسمش هست اشمیت تریگر. اشمیت تریگر در واقع یک نوع مدار مقایسه کننده است که کمک میکنه سیگنال های نویزی یا نامنظم تبدیل بشن به سیگنال های تمیز و قابل اطمینان. این مدار تو خیلی جا استفاده میشه، از ورودی دکمه ها، سنسورها تا مدارهای صوتی و دیجیتال. ولی قبل از اینکه بریم سراغ خود مدار و ببینیم اشمیت تریگر چیه، لازمه یه مقدار در رابطه با اوپمپ ها، تغذیه اونها و محدودیت های ولتاژی اونها صحبت کنیم. چون اگر این بحث رو درست متوجه نشیم، ممکنه مدار رو ببندیم ولی نتیجه‌ای که انتظار داریم رو نگیریم. برای همین من یک توضیح کوتاه میدم در رابطه با اینکه چرا من تو این آزمایش از LM358 استفاده کردم. ریل تو ریل چیه و چرا ولتاژ منفی اهمیت داره. پس اول برای شما مدار رو شرح میدم، بعد شماتیک رو میکشم و بعد روی اسیلوسکوپ اونو به شما نشون میدم. خب اول ببینیم که اشمیت تریگر چیه. به این نمودار دقت کنید. فرض کنید که یک موج سینوسی داریم که از یک سنسور داره میاد. یه جایی وسط این موج هست که ولتاژ لازم برای راه اندازی مدار ما رو میده. مثلا 2.5 ولت. حالا مشکل کجاست؟ مشکل اینه که سیگنال سنسور هیچ وقت کاملا تمیز نیست. مثلا یک موبایل کنار سنسور زنگ میزنه، یه نویز الکترومغناطیسی ایجاد میشه یا حتی خود سنسور نوسان داره. در نتیجه ولتاژی که سنسور میده ممکنه یه مقدار بالا بره و یا یه مقدار پایین بیاد. حالا فرض کنید خروجی این مدار به یک ترانزیستور یا ماسفت وصله، مثلا برای روشن کردن یک فن یا هیتر. اگر فقط یک ولتاژ مشخص به عنوان آستانه داشته باشیم، مثلا همینجا، با همین نوسان‌های کوچیک خروجی مدار هی قطع و وصل میشه. اگر این نویز ادامه دار باشه، خروجی دقیقاً به صورت چشمک زن یا قطع و وصل دیده میشه. خب این اصلا خوب نیست، نه برای قطعات خوبه نه برای خود سیستم. پس ما باید کاری کنیم خروجی مدار با نوسان‌های کوچیک اطراف نقطه تصمیم گیری قطع و وصل نشه و پایدار بمونه. اینجاست که اشمیت تریگر وارد بازی میشه. به جای اینکه فقط یک ولتاژ به عنوان حد آستانه داشته باشیم، میتونیم 2 تا حد رو تعریف کنیم. حالا تو این نمودار این میشه حد بالا و این میشه حد پایین. این وسط هم رفرنسه. تا وقتی که ولتاژ ما بین این 2 تا حد باشه، خروجی مدار وضعیتش عوض نمیشه. یعنی نویز و نوسان‌های کوچیک دیگه نمیتونن خروجی رو قطع و وصل کنن. این دقیقاً کاریه که مدار اشمیت تریگر انجام میده. خروجی رو بر ما پایدار میکنه. نمیذاره با هر تغییر کوچیکی تصمیمش عوض بشه. میگه اول روشن شو، بعدش دیگه با هر لرزش کوچکی خاموش نشو. خب این یک تعریف ابتدایی بود. حالا قبل از اینکه وارد آزمایش بشیم، لازمه که بگم تو این ویدیو من به جای اوپمپ های عادی مثل 4558 که معمولا با ولتاژ مثبت و منفی کار میکنن، از LM358 استفاده کردم. دلیل انتخابم اینه که LM358 میتونه با یک منبع تغذیه ساده، مثلا 0 تا 5 ولت کار کنه. برای آزمایشم خوبه. ولی قبل از اون در رابطه با ماهیت سیگنال آنالوگ و تغذیه اوپمپ هم میخوام کمی صحبت کنم. سیگنال آنالوگ مثل سیگنال صدا فقط بالا رفتن یا فقط مثبت بودن نیست. این سیگنال حول یک محور مرجع نوسان میکنه. این سیگنال صدا نیست. اینو من برای تفهیم موضوع به این حالت کشیدم. تو بیشتر مدارهای کلاسیک این محور مرجع 0 ولت داره، مثل این. یعنی سیگنال هم بخش مثبت داره و هم بخش منفی و به صورت متقارن بالا و پایین 0 داره حرکت میکنه. این ویژگی ذاتی سیگنال های آنالوگه و دقیقاً همینیه که روی طراحی تغذیه مدار تاثیر میذاره. خب حالا سوالی که پیش میاد اینه چرا اوپمپ باید هر دو جهت رو تقویت کنه؟ وقتی سیگنال هم مثبت میشه و هم منفی، اوپمپ هم باید بتونه خروجی رو در هر دو جهت تغییر بده. یعنی هم به سمت ولتاژهای بالاتر بره و هم به سمت ولتاژهای پایینتر.
وجود این ولتاژ منفی در تغذیه اوپمپ دقیقاً همین آزادی حرکت رو ایجاد میکنه. وقتی اوپمپ به ولتاژ مثبت و منفی دسترسی داره، میتونه بدون محدودیت رفتار سیگنال رو دنبال کنه. اگر یکی از این جهت‌ها محدود بشه، شکل سیگنال هم تغییر میکنه و اعوجاج یا دیستورشن اتفاق میفته. مثلا بخش منفی یا مثبت موج بریده میشه یا فشرده میشه. تو مدارهای صوتی این باعث میشه صدا غیر طبیعی بشه، خشن بشه، بریده بشه و صدا نامفهوم بشه. تو خیلی از آمپلیفایرها مثل آمپلیفایرهای خودرو، تو بخش پری امپلیفایر یا همون تقویت اولیه، معمولا از اوپمپ‌هایی مثل 4558 با تغذیه مثبت و منفی، مثلا 15 ولت مثبت و 15 ولت منفی استفاده میشه. چون سیگنال صدا حول 0 ولت نوسان میکنه و 0 دقیقاً وسط بازه این ولتاژه. توجه داشته باشید که من اینو به عنوان نمونه دارم میگم، سیگنال صدا به این حالت نیست. تو این حالت 0 ولت یک مرکز واقعی برای سیگنال محسوب میشه. اوپن میتونه سیگنال رو بدون برش یا اعوجاج تقویت کنه. من این موضوع رو تو دوره آمپلیفایر خودرو تو کلاس AB کاملا شرح دادم. یه نکته هم همینجا بگم، بیشتر خرابی های مدار به گراند مشترک مربوط میشه. تو طبقات مختلف مدار گراند قطع میشه یا دچار نشتی میشه و صدا رو خراب میکنه. برای یادگیری الکترونیک باید آموزش ببینید. یادگیری بدون آموزش سخت و زمان بره. خب حالا برگردیم به درس. مشکل تغذیه تک منبعی و نقش DC آفست اینجا چیه؟ مثال میزنم. وقتی یک منبع تغذیه داریم، مثلا 0 تا 5 ولت، توی این حالت وضعیت فرق میکنه. 0 ولت دیگه وسط بازه نمیشه، بلکه پایین ترین حد ولتاژه. یعنی خروجی اوپم نمیتونه به سمت ولتاژهای منفی حرکت کنه. بخش منفی سیگنال جایی بر رفتن نداره. این محدودیت باعث میشه نتونیم سیگنال رو به شکل طبیعی و متقارن تقویت کنیم. به همین دلیل ما باید DC آفست بذاریم. حالا DC آفست یعنی چی؟ تو یک تغذیه تک منبع مثل همین 0 تا 5 ولت معمولاً به سیگنال یک DC آفست میدیم. یعنی کل سیگنال رو از نظر ولتاژ جابجا میکنیم. مثل این، به جای اینکه در این حالت روی حول 0 نوسان کنه، میبریمش بالای 0. تو اینجا نوسان ما حدوداً 2.5 ولت میشه. همونطور که مشاهده میفرمایید، هم بخش مثبت هم بخش منفی کلاً رفته بالای نمودار. تا چه مقدار رفته؟ از 0 ولت تا 5 ولت. این باعث میشه که سیگنال شکل خودش رو حفظ کنه، ولی مرکز اون دیگه روی 0 ولت نیست. چه اتفاقی افتاده؟ ما اینجا 0 ولت واقعی رو داریم، در اینجا 0 ولت مجازی. تو تغذیه‌های دوبل 0 ولت یک مرکز واقعیه. بعضی از منابع تغذیه 2 تا خروجی دارن، یعنی یه مثبت منفی، دوباره یه مثبت یه منفی. ما یه مثبت و منفی رو به هم وصل میکنیم و به عنوان 0 ولت در نظر میگیریم. اون واقعیه، مجازی نیست، چون دقیقاً وسط بازه ولتاژ قرار گرفته. ولی وقتی که ما یک منبع تغذیه تک داریم، مجبوریم که یک مرکز مصنوعی یا مجازی بسازیم. مثل این. چجوری این کار رو انجام میدیم؟ معمولاً با تقسیم ولتاژ یا مدارهای کمکی. اونجا از اون به عنوان 0 ولت مجازی برای سیگنال استفاده میکنیم. ولی در واقعیت 0 ولت واقعی نیستش. توی آزمایش هم من اومدم روی پایه 2 اوپمپ 2.5 ولت به عنوان مجازی گذاشتم. یه مقاومت 220 کیلو هم به عنوان فیدبک استفاده کردم تا بتونم DC آفست رو اجرا کنم. اینا رو در ادامه بهتون نشون میدم. حالا یک موضوع دیگه پیش میاد. ما میگیم ریل تو ریل چیه؟ خیلی از اوپمپ ها طوری طراحی شدن که بتونن ورودی یا خروجی رو تا نزدیکی خطوط تغذیه بالا و پایین ببرن. ما به همین خطوط تغذیه میگیم ریل. یعنی اگر منبع تغذیه ما 0 تا 5 ولت باشه، خروجی اوپم میتونه خیلی نزدیک به 0 یا خیلی نزدیک به 5 ولت بشه. به این میگیم ریل تو ریل. این به ما کمک میکنه که حد اکثر استفاده از منبع تغذیه رو داشته باشیم. با این وجود هنوز مرکز سیگنال یه جایی مثل 2.5 ولته. ما اینجا مثال رو روی 0 و 5 زدیم. یعنی همون مرکز مجازیه. حالا چه اوپمپ های ریل تو ریلن؟ مثل MCP 6001
یا TLV 2371 یا مشابه اینا. حالا یک سوال دیگه پیش میاد. تو مداراتی که اوپمپ برای صدا استفاده میشه، شما میدونید یک خازن کوپلینگ هم وجود داره، همون شبکه RC. چرا از خازن کوپلینگ استفاده میکنیم؟ خازن اجازه عبور DC رو نمیده، ما این رو میدونیم، فقط AC رو عبور میده. حالا اگه مدار تغذیه منفی نداشته باشه، مثال زدم 0 تا 5 ولت، خازن به تنهایی نمیتونه بخش منفی سیگنال رو عبور بده، مگر اینکه سیگنال از قبل آفست شده باشه، یعنی به سمت بالا حرکت کرده باشه. تو این مثال ما به سمت بالاییم، میتونیم به سمت پایین هم آفست بدیم، یعنی آفست منفی داشته باشیم. حالا یک مقاومتی که کنار خازن هست ولتاژ مرجع رو مشخص میکنه، به خازن اجازه میده به درستی شارژ و دشارژ بشه. حالا اگه این مرجع رو نتونیم درست تعریف کنیم، سیگنال ما ناپایدار میشه و نویز هم افزایش پیدا میکنه. خب حالا تو این آزمایش من نمیخوام از ولتاژ منفی استفاده کنم، تک منبع هستم، یعنی 0 تا 5 ولت. چیکار باید بکنیم؟ تو این حالت ما میتونیم از صفر مجازی، DC آفست و از خازن کوپلینگ استفاده کنیم. این راه‌ها کاملا عملی هستند. تو خیلی از مدارها هم استفاده میشن، ولی هزینه دارن. مدار پیچیده تر میشه، قطعات بیشتری نیازه، حساسیت به نویز هم بیشتر میشه. به همین خاطره که تو مدارهای حرفه‌ای و حساس مثل آمپلیفایر خودرو در پری امپ یا پیش تقویت کننده ما تغذیه دوبل داریم، یعنی مثبت و منفی. خب یه جنبندی بکنیم، بعداً بریم آزمایش رو انجام بدیم. سیگنال آنالوگ حول یک محور مرجع نوسان میکنه. اوپمپ باید بتونه این نوسان رو تو هر دو جهت تقویت کنه. ولتاژ منفی به اوپمپ آزادی حرکت میده. ریل تو ریل کمک میکنه محدودیت منبع تغذیه جبران بشه. و چون ما تغذیه تک منبع داریم که ولتاژ منفی نداره، مجبوریم از DC آفست و مرکز مجازی استفاده کنیم. تو این نمودار این میشه مرکز یا رفرنس مجازی ما، همون 0 ولت مجازی، و DC آفست هم نمودار رو از وسط محور میبره بالای محور. حالا ببینیم مدار اشمیت تریگر رو چطور باید ببندیم. من اینجا از IC LM358 استفاده کردم. فقط دارم از یکی از تقویت کننده ها استفاده میکنم. تغذیه IC رو پایه 8 که گفتیم 5 ولته، گراندم رو پایه 4 همون 0 ولت. حالا ورودی های مدار. پایه 3 همون ورودی غیر معکوس یا نان اینورتینگ هست. سیگنال سینوسی 1 کیلوهرتز میخوام بهش بدم، ولتاژ پیک تو پیک 2.5 ولت، آفست هم میخوام بهش 2.5 ولت بدم. پس این ورودی میشه رو پایه 3. پایه 3 به کمک یک مقاومت 220 کیلو به خروجی که پایه 1 هست متصله. دقت بفرمایید که پایه 3 مثبت هستش. حالا پایه 2 که همون اینورتینگ هست، میخوام اینجا ولتاژ مرجع بهش بدم. بس 2 تا مقاومت 10 کیلو رو یکی به گراند یکی به 5 ولت متصل کردم. سر مشترک رو آوردم رو پایه 2. این ولتاژ 2.5 ولت که اینجا شده همون نقطه تصمیم گیری یا تریشهولد مدار هستش. ورودی مدارم که براتون گفتم، میخوام از فانکشن ژنراتور استفاده کنم. شکل موج سینوسی 1 کیلوهرتز، دامنه سیگنال 2.5 ولت پیک تو پیک، DC آفست هم 2.5 ولت تنظیم شده تا سیگنال حول نقطه مرجعی 2.5 ولت نوسان کنه، از هر دو آستانه هیسترزیس عبور کنه. این باعث میشه خروجی موج مربعی تمیزی داشته باشیم. در ادامه مفهوم هیسترزیس هم براتون میگم. حالا سیگنال ها رو کجا ببینیم؟ کانال 1 به پایه 3 متصله، کانال 2 رو خروجی پایه 1 اوپمپ. خب این مدار اشمیت تریگره. میخوایم رفتار اون رو روی اسیلوسکوپ بررسی کنیم و ببینیم چرا نویز و نوسانات کوچیک رو پایه ورودی که 3 هست نمیتونه باعث تغییر وضعیت خروجی رو پایه 1 بشه. حالا مفهوم هیسترزیس هم براتون بگم. هیسترزیس یعنی که مدار فقط یک نقطه برای سویچ نداره. اگر ما این خط وسط رو به عنوان مرجع در نظر بگیریم، آستانه بالا و آستانه پایین داره. وقتی که ولتاژ ورودی بالاتر میره و وقتی که ولتاژ ورودی پایین تر میاد. حالا بریم مدار رو روی اسیلوسکوپ بررسی کنیم.
خب همونطور که مشاهده می‌فرمایید کمی سیمکشی‌ها شلوغ شده چون رو برد بستم. 2 تا مقاومت 10 کیلو گذاشتم، یک رفرنس برای پایه 2 اجرا کردم 2.5 ولت و اینم مقاومت 220 کیلوه که رو پایه 1 و پایه 3 هستش. بقیه اتصالات هست. فانکشن ژنراتور رو متصل کردم رو پایه 3، اسیلوسکوپم یکی رو پایه 3 و یکی رو پایه 1 هستش. همون مداری که بهتون نشون داده بودم. حالا بریم عملکرد رو اسیلوسکوپ ببینیم. خب دقت بفرمایید. کانال اول اسیلوسکوپ ورودی سینوسی با دیسی آفسته. کانال دوم خروجی اوپمپ که به شکل موج مربعی دیده میشه. تو این آزمایش دیسی آفست ورودی دقیقاً با مرجع مدار یکیه، یعنی 2.5 ولت. این یعنی سیگنال سینوسی دور نقطه تصمیم گیری مدار نوسان میکنه و از هر دو تا آستانه بالا و پایین داره رد میشه. به همین خاطر خروجی مجبور میشه بالا و پایین بره و موج مربعی شکل میگیره. حالا اگه دیسی آفست درست نباشه، خیلی پایین باشه مثلا 1 ولت یا خیلی بالا باشه مثلا 4 ولت، خروجی همش یا بالا یا پایین. یعنی اگر مدار هیسترزیس نداشته باشه، همین تغییرات کوچیک باعث میشه خروجی اوپمپ مدام قطع و وصل بشه و هیچ موج مربعی تمیزی نداشته باشیم. فرکانس ورودی در اینجا 1 کیلوهرتزه. حالا من میخوام دامنه سیگنال ورودی رو با ولوم فانکشن ژنراتور کم و زیاد کنم تا رفتار مدار رو ببینیم. الان دامنه ولتاژ ورودی یعنی از اینجا تا اینجا 2.5 ولته. خروجی از 0 به 1 ولت میره. اینجا همون نقطه‌ای که مدار تصمیم میگیره روشن بشه. حالا وقتی دامنه ورودی کم بشه، خروجی دقیقاً همون جایی که بالا رفته بود دوباره پایین نمیاد. یعنی باید ولتاژ ورودی از یک حدی بیاد پایین‌تر تا دوباره خروجی رو صفر کنه. فاصله بین این دوتا ولتاژ سویچ شدن همون هیسترزیس. پس میشه اینطوری گفت هیسترزیس یعنی مدار فقط لحظه‌ای سیگنال رو نگاه نمی‌کنه، بلکه مسیر تغییر اونم براش مهمه. حالا فرض کنید که این سیگنال داره از یک سنسور دما میاد. ولتاژ سنسور معمولا ثابت نیست. ممکنه لحظه‌ای کمی بالا بره و یا پایین بیاد. اگه مدار هیسترزیس نداشته باشه، همین تغییرات کوچیک باعث میشه خروجی اوپمپ دائم قطع و وصل باشه. قبلا هم براتون گفتم اگر خروجی رو به یک ترانزیستور یا ماسفت وصل کنیم، حالا برای روشن کردن هیتر، فن، هر چیزی، مدار مدام داره سویچ میکنه. هم قطعات آسیب میبینن، هم سیستم ما ناپایدار میشه. ولی وقتی هیسترزیس داریم، مدار تصمیم میگیره فقط وقتی روشن بشه که ولتاژ سنسور واقعا از یک حد بالاتر رد شده باشه و وقتی خاموش بشه که ولتاژ واقعا از یک حد پایینتر رد شده باشه. نمودار رو دوباره بهتون نشون بدم. منظورم اینجا و اینجا هستش. پس نویز و نوسانات لحظه‌ای که بین این دوتا مقدار هستن باعث نمیشن که خروجی مدار قطع بشه. حالا میخوام دامنه ولتاژ رو کاهش بدم. شما به اسیلوسکوپ دقت بفرمایید. به آرامی کمش میکنم. دقت بفرمایید. از اون حد رد شدم. وقتی دامنه رو کم کردم، خروجی قفل شد. فقط رفت روی 5 ولت. موج مربعی از بین رفت. یعنی مدار هنوز نتونسته تصمیم بگیره. حالا دوباره برش میگردونم رو 2.5 ولت. حالا میخوام مقدار دیسی آفست رو تغییر بدم. میخوام کمش کنم. شکل موج رو بالاتر بیارم. دقت بفرمایید. وقتی دیسی آفست رو کاهش دادم، خروجی به پایین ترین حد منتقل شد. پس کاهش دیسی آفست باعث میشه که خروجی همش پایین بمونه. اگه دیسی آفست رو بالا ببریم، خروجی همش بالا میمونه. در هر دو حالت سیگنال ورودی دور نقطه تصمیم گیری نوسان نمیکنه و مدار نمیتونه موج مربعی بده. حالا برش میگردونم دوباره رو 2.5 ولت. دکمه آتورم میزنم. دوباره شکل موج مربعی دیده میشه.
حالا بریم حلقه هیسترزیس رو ببینیم. رو دکمه منو میزنم. اسیلوسکوپ حالت YT هست. میبرمش رو XY. این چیزیه که بارها شما دیدیم. کانال افقی ورودیه و کانال عمودی خروجیه. ما به جای اینکه دو تا شکل مجزا داشته باشیم، یه شکل دو بعدی شبیه یک حلقه رو داریم میبینیم. این حلقه هیسترزیس هست. حالا اینجا میخوام دامنه رو اضافه کنم. امپلیتیود. دقت بفرمایید، حلقه بزرگتر میشه، نقاط سویچ فاصله بیشتری دارن میگیرن. حالا اگه دامنه رو کم کنم، این حلقه کوچکتر میشه، نقاط سویچ هم نسبت به هم نزدیکتر میشن. دارم کاهش میدم. حالا اگه مقدارش رو خیلی کم کنم، دامنه رو دارم کاهش میدم. دقت بفرمایید، حلقه عملاً محو شد و خروجی یا روی 0 یا روی 5 ولت میمونه. دوباره دامنه رو میبرم 2.5 ولت. حالا میخوام آفست رو تغییر بدم. میرم رو آفست، کاهش میدم. وقتی آفست رو کم کردم، خروجی رو مقدار پایین قرار گرفت. حالا مقدار آفست رو بالا میبرم. روی 3.7 ولت. خروجی رو بالاترین حد قرار گرفت. پس با بالا بردن آفست یا پایین آوردنش، سیگنال سینوسی دیگه حول نقطه تصمیم گیری داره نوسان نمیکنه. مدارم نمیتونه شکل موج مربعی رو به ما بده. دوباره میذارمش رو 2.5 ولت. دوباره حلقه هیسترزیس دیده میشه. خب همونطور که مشاهده فرمودید، داشتن ابزار مثل اسیلوسکوپ و فانکشن ژنراتور به ما کمک میکنه اون چیزی رو که تو تئوری یاد گرفتیم به صورت عملی هم ببینیم. امیدوارم که این آزمایش رو انجام بدید، مقادیر رو تغییر بدید و نتایج مختلف رو مشاهده کنید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.